بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند مهربان و صبح همه بخیر. دوستای عزیز، امیدوار هستم خوب و سلامت باشین و لباس تندرستی و تن داشته باشین. دوستای عزیز فرهیخته، حضور بزرگواران را، شما عزیزان را بر یکی دیگه از جلسات درسی مضمون حقوق فامیل یا خانواده خیر مقدم و خوش آمده درز می‌دارم. میاییم در مطابقت بر جلد اول قانون مدنی افغانستان بحث امروزمان را می داشته باشیم. بحث امروزمان انحلال ازدواج هست یا انحلال عقد ازدواج هست. در کدام حالات عقد ازدواج منحل میشه یا عقد ازدواج منفصل میشه، یا در کدام حالات و تحت کدام اوضاع و شرایط پیش بینی شده در قانون مدنی افغانستان دو طرف ازدواج که عبارت از شوهر و خانم هستند از همدیگه جدا میشن. میایم فقط کلیات بحث صحبت میکنیم و جزئیات مسئله بعد تا جایی که ایجاب میکنه را انشالله بهش اشاره میکنیم. شما میفهمین که قانون مدنی افغانستان خیلی مسائل ریز ریز داره و ما تلاش میکنیم تا حد ممکن همون فهوای موضوع را خدمت شما برز برسانم. بر صورت میایم روی انحلال ازدواج. ماده 131 میگه که عقد ازدواج با فسخ، طلاق، خلع یا تفریق مطابق به احکام مندرجه این قانون منحل میشه. 4 مورد میاره، یعنی آنچه که در واقع ازدواج منحل میکنه 4 مورد هست: فسخ هست، طلاق هست، خلع هست و تفریق هست. میایم روی فسخ. فسخ عبارت از نقض عقد ازدواج به سبب وقوع خلل در حین عقد یا بعد از آن به نحوی که مانع دوام ازدواج شود. یعنی فسخ امون نقض است یا امون مشکل است که هرگاه در حین ازدواج یا بعد از ازدواج به وجود بیاید مانع هست در صدرای ازدواج، به نحوی که مانع هم مانع دائمی هست یا هم مانع جدی در واقع محسوب میشه. خوب، حالات مذکور ماده 132 که موجب فسخ عقد ازدواج میشه قرار ذیل هست، یعنی کدام موارد سبب میشه خلل به وجود بیاید. خلل در حین عقد ازدواج ناشی از اسباب یکی از شروط صحت نیست. ما قبلا روی شروط صحت صحبت، مثلا یکی از شروط صحت تعیین مهر است نیست، یا شاهد است نیست، خیار افاقه زوال جنون، شخص در واقع مجنون هست، اته هست، یا هم شخص به نحو چی میگن صفحه هست، بیعقل هست، یا مشکل عقلی و دماغی داره، نقصان در مهر مثل و در مهر وجود داره، مهر به اندازه مهر مثل نیست. اینا در واقع مواردی هستند که ما تحت عنوان حالات میشناسیم که در واقع در این اوضاع و احوال عملا فسخ صورت میگیره. دیگه ما طلاق داریم. طلاق عبارت از انحلال رابطه زوجیت صحیحی در حال یا آینده بین زوج و زوجه با الفاظی که وقوع طلاق صراحتا از آن افاده شده بتانه. یعنی طلاق انحلال رابطه ازدواج بین زوج و زوجه هست یا بین زن و شوهر هست، به نحوی که الفاظی که در واقع در طلاق استفاده میشه معنای طلاق افاده بکنه. برو ازت خوشم نمیاد یک مدت خود از پیشم دور بکو. آیا واقعا معنای طلاق داره؟ از تویش خوشم نمیاد. آیا واقعا معنای طلاق داره؟ بخی برو زیاد گپ نزن، خانه پدرت برو. یعنی واقعا معنای طلاق را داره؟ یعنی آنچه که گفته میشه، الفاظی که استفاده میشه صریحا باید معنای طلاق را افاده بکنه. طلاق از جانب زوج یا محکمه با صلاحیت با درخواست زوجه میتونه در واقع صادر شود. طلاق تنها بالای زوجه که در نکاح صحیح یا در عدت طلاق رجعی باشه واقع میشه. یعنی طلاق بالای خانمی هست که یا بالای خانم صورت میگیره که عملا در عقد نکاح صحیح تو باشه یا در عدت طلاق رجعی باشه. عدت طلاق رجعی 3 ماه هست. مثلا یک آدم یک بار طلاق داده شده، یک بار داده شده، توجه کردین، یک بار داده شده، اما در این مدت یک بار یک ماهش گذشته دوباره شوهر به او رجوع میکنه.
اینم یک ما رو میگن عدت طلاق رجعی. اما یک چیز دوستان ما فقط سرنخ براتون میگم، دوستایی که میخواین زیاد معلومات پیدا بکنن بعد میشه با یک سری کتاب ها منابع و مولوی صاحبا و مراجع افتا مراجعه بکنن. یک بحث بسیار جنجال برانگیز بین فقیه ها همی است که آیا 3 طلاق در یک مجلس واحد صورت گرفته میتونه یا نمیتونه، یا نه 3 تا طلاق باید در 3 مجلس واحد باشه. نظر ابن تیمیه و یک تعداد دیگه از دانشمندان معتبر حوزه فقهای حوزه سنت و اهل سنت و جماعه همی است که 3 تا طلاق در یک مجلس واحد صورت گرفته میتونه. اما در این مورد اختلاف است. شما میشه در این مورد تحقیق بیشتر داشته باشین که آیا 3 طلاق در یک مجلس واحد با یک لفظ صورت گرفته میتونه. مثلا تو طلاق هستی، تو طلاق هستی، تو طلاق هستی. آیا در این صورت طلاق سگانه یا همون 3 طلاقی که ما در ادبیات عواممون معروف داریم متحقق میشه یا نه باید این 3 طلاق در 3 تا مجلس متعدد گفته شود؟ طلاق هر زوج عاقل و بالغ واقع میگردد گرچه زوج صفحه یا مریض غیر مختل عقل باشه. طلاق در صورت گرفته میتونه که 2 طرف عاقل بالغ باشن بفهمن که دارن چی میگن. اگر 2 طرف صفحه است یا کم عقل هستن یا هم مریضی دارن که قوی عقلیشون مختل میسازد، در این صورت طلاق بعد واقع شدن نمیتونه. طلاق به حالت سکر واقع نمیشه در صورتی که شوهر نیشه باشه. در حالتی که نیشه هست طلاق صورت نمیگیره یا واقع نمیشه. زوج میتونه یا شوهر میتونه به صورت شفاهی یا تحریری زوجیش طلاق بده. هرگاه زوج فاقد این 2 وسیله باشد طلاق به اشاره معمولی که صراحتا معنای طلاق را بده هم صورت گرفته میتونه. اولی که طلاق میتونه در واقع به طور شفاهی یا کتبی باشه یا تحریری باشه. اما اگر شوهر نتونه به این 2 تا وسیله دسترسی داشته باشه، گنگ باشه، نتونه در واقع صحبت بکنه، یا هم دستش به حرکت در نیایه، یا هم مشکل در نوشتن داشته باشه، یا کتابت و سواد نداشته باشه، یا دستش فلج باشه، در این صورت طلاق میتونه به اشاره هم صورت بگیره. کدام اشاره؟ اشاره که صریحا معنای طلاق را بده و معنای طلاق افاده بکنه. طلاق به الفاظ صریحی که در عرف معنای طلاق افاده میکنه بدون نیت میتونه واقع شود. ما دیگه به عرف هر جامعه مراجعه میکنیم و به سنت هر جامعه مراجعه میکنیم که چی چیزی در عرف اون مردم معنای صریح طلاق را افاده میکنه. یک چیز توجه داشته باشین که در طلاق نیت شرط نیست که اینجا نیت باشه که تو نیت طلاق داری نداری، چون نیت دیگه به کاملا باطنی هست و نیت شرط نیست. طلاق میتونه به الفاظ صریحی که در عرف معنای طلاق افاده بکنه صورت بگیره. البته این الفاظ میتونه بدون نیت هم چی شوه واقعی شوه و بدون نیت هم متحقق شوه. زوجه قاصر، زوجه خانم یعنی خانم مقصر، خانمی که نسبت به شوهرش کوتاهی کرده، از جانب زوج یا پدر زوج طلاق شده نمیتونه. زوجه قاصر از طرف زوج یا پدر زوج طلاق شده نمیتونه. معنایش این است که زوجی که مقصر هست و زوجی که تقصیر داره یا قاصر هست یا کوتاه آمده نمیتونه از طرف در واقع زوج یا پدر زوج طلاق بشه و او را بهش طلاق داده شود. طلاق اشخاص ذیل اعتبار نداره. یعنی هستن افرادی که هستن اشخاصی که طلاقشون اعتبار نداره. مجنون، دیوانه، در صورتی که مگر در صورتی که طلاق را قبل از جنون بده، مگر ای که حالتش خوب باشه و طلاق بده و بعد واقع میشه. معتو کسی که در واقع مشکل عقلی و دماغی داره، یا هم ما حالت مفرد از این اتا میگیم که در ادبیات در واقع مدنی من یا هم در مسائل مدنی ما معمولا در صورتی که منظورمان مفرد باشه از اتا استفاده میکنیم، ولی در صورتی که منظورمان جمع باشه از معطو استفاده میکنیم که معطو حالت تجنیس است و اتا هم حالت
جمع هست که میتونه هر دوی از این استفاده شود که معنایش بیخرد است یا معنایش در واقع سبک عقل هست یا معنایش میتونه شخص بیهوش هم باشه. مکره شخصی که تحت اکراه و جبر قرار داره. نایم کسی که در حال خواب هست. پنجم شخصی که عقلش به علت زیادت سن یا مرض مختل شده کسی که سن زیاد است عقل خود از دست یا تکلیف برش پیدا شده. شخص مدهوشه که قوه ممیزش به علت غضب یا عوامل دیگه از دست میده و قولش درک نمیکنه. یعنی این 6 کاتگوری افراد طلاقشان جواز نداره. زوج میتونه زوجیش توسط وکیل قانونیش طلاق بده یا ای که صلاحیت طلاق را به خود زوجه هم تفویض بکنه. شما یک بار به این قسمت توجه بکنید. ماده 142 یکی از مواردی است که شاید بسیاری از حتی خانمای باسواد هم نفهمند. شوهر میتونه خانم خود توسط نماینده وکیل قانونی خودش هم طلاق بده. وکیل قانونی میگیره میگه بیا پرونده طلاق باز بکن، چیزی که در بسیاری از کشورها معمول است. حالا نکته جالبی چی است؟ یا ای که صلاحیت طلاق را شوهر میتونه و خانمش چی بکنه تفویض بکنه. مثلا فرض میکنیم یک پسر یک دختر خانم را خیلی دوست داره، میگه من هر چی حاضر هستم انجام بدم. خب خانم میگه که من با یک شرط با تو ازدواج میکنم که در حین عقد ازدواج صلاحیت طلاق رابطی توجه، یعنی صلاحیت طلاق ازش گرفته میشه. خب آقا یا پسر آماده میشه، عملا در نکاحت می نویسه که من احمد به توی در واقع X یا Y صلاحیت طلاق را دادم. به این معنی که صلاحیت طلاق را عمرن و ابدا داد. مگری که اگر میخواد بگیره دوباره باید به محکمه مراجعه بکنه که من صلاحیت طلاق به خانم خود دادم، پشیمان شدیم، قبل از ازدواج داده بودم، حالا پس دوباره میخوایم ازش بگیرم. زوج بعد از تفویض صلاحیت طلاق نمیتونه از او رجوع بکنه. خب توجه بکنیم، زوج وقت صلاحیت طلاق نمیتونه مگر اینکه زوجه صلاحیت این قبول نکنه، مگر اینکه زوجه قبول نکنه یا بعد دوباره بر آقا بسپاره. زوج در برابر زوجه صلاحیت 3 طلاق را داره، یا شوهر در برابر خانم اجازه 3 طلاق را داره. طلاق مقترن مقترن بعدت خواه طلاق مقترن بعدت خواه با الفاظ یا با اشاره صورت گرفته باشد یک طلاق شناخته میشه. همون یک نکته که دوست بالا اشاره کردم که اختلاف وجود داره که آیا واقعا چند طلاق یا طلاق بعدت در یک مجلس یک طلاق است یا چند طلاق است، گفتم اختلاف است. ولی برخلاف نظر راجع قانون مدنی ما آمده به طور شاید هم بحث برانگیز چند طلاق را با یک لفظ در یک مجلس یک طلاق گفته. طلاق مقترن بعدت مثلا همی که در یک مجلس شوهر میگه طلاق استی طلاق استی طلاق استی، چند دفعه تکرار میکنه، یک طلاق حساب میشه مطابق قانون مدنی. و این بحث واقعا بحث برانگیز است و جای بحث داره. میشه شما از مفتی صاحبا و اینا در واقع بپرسین. طلاق به صورت عموم رجعی است و در موارد ذیل باین هست. طلاق سوم طلاق به صورت عموم رجعی است، یعنی حق رجوع داره، اما باین به این معنی که حق رجوع نداره. طلاق سوم طلاق شد حق رجوع نداره. طلاق قبل دخول طلاق باین هست و رجعت نمیشه. طلاق به عوض رجعت نمیشه. طلاقی که در این قانون باین خوانده شده. زوج نمیتونه با مطلقه ثلاثه خود دوباره ازدواج بکنه مگر اینکه مطلقه ثلاثه با شخص دیگه ازدواج بکنه و بعد از دخول ازدواج دومی طلاق شود و عدت تکمیل کرده باشه. کسی که خانم خود از طلاق داد نمیتونه با او ازدواج بکنه. راه حل چیست؟ او خانم با کس دیگه ازدواج بکنه، با او هم بستر شود، دخول صورت بگیره، از او وقت جدا شد عدت خود هم سپری کرد، با دوباره میتونه با او ازدواج بکنه، البته به شرط از اینکه رضایتش باشه دیگه. هر نوع طلاق زوجه قبل از دخول همچنان یک یا 2 طلاق رجعی که در آن رجوع صورت نگرفته باشد طلاق باین صغرا هست. یعنی طلاقی که قبل از دخول صورت میگیره یا 1 یا 2 طلاق رجعی است. کدام طلاق رجعی که در او رجوع صورت نگرفته باشد طلاق باین است، ولی باین صغرا هست.
آثار ازدواج و صلاحیت زوج با یک یا دو طلاق رجعی تا زمان آثار ازدواج و صلاحیت زوج با یک یا دو طلاق رجعی تا زمان تکمیل عدت طلاق از بین نرفته به حال خود باقی میمونه. آثار ازدواج و صلاحیت زوج با یک یا دو طلاق از بین نمیره تا زمانی که عدت چی شوه تکمیل نشه. مثلا چگونه؟ شوهر خانم خود طلاق داد، یک طلاق داد یا دو طلاق داد، 1 ماه، 2 ماه، 2.5 ماه رجوع نکرد. اگر تا 3 ماه رجوع نکرد، آثار ازدواج از 3 ماه اگر پوره شد، یک طلاق دو طلاق داد، 3 ماه پوره شد، یعنی عدت طلاق پوره شد، در این صورت دیگه و طور اتومات طلاق رجعی به طلاق چی میشه؟ باین تغییر میکنه. تعلیق رجوع به زمان آینده یا به کدام شرط جواز نداره. ما تو را طلاق دادیم و ما این کارا بکنیم و بعد دوباره به تو رجوع میکنیم، این درست نیست. در صحت رجوع حضور شهود شرط نیست. شرط نیست که تو شاهدم بیاری که اینه دیدی ما فلانی فلانی را آوردیم، فلانی فلانی شاهد بوده که میگه به تو گفتم. نه، هیچ گونه شاهدی هم لازم نیست. یعنی که هر گونه شرط در طلاق رجعی درست نیست که مثلا خانم خدا بگی که طلاق هستی تو دو بار طلاقش بدی، 2 مجلس مختلف طلاقش بدی، بگی که اگر تو اینی کارا بکنی با ما دوباره با تو رجوع میکنم. نه، هیچ گونه شرط درست نیست. رابطه زوجیت در طلاق رجعی با پاک شدن از حیز سوم قطع و حق رجوع زوج چی میشه؟ ساقط میشه. هر حیز یا هر عادت ماهوار 1 ماه، 3 حیز 3 ماه. رابطه زوجیت طلاق رجعی با پاک شدن از 3 حیز قطع میشه و حق رجوع نداره. چیزی که در بالا اشاره کردیم، طلاق یک بار دو بار داده شد، طلاق رجعی از رجوع هم نشد، در 3 ماه 3 حیز آمد پاک شد دیگه، حق رجوع نداره و به طور اتومات طلاق رجعی میشه باین. طلاق باین صغرا عقد ازدواج را منحل و آثار مرتب از بین میبره. صلاحیت زوج و جمع روابط زوجیت به استثنای عدت به مجرد وقوع ساقط میشه، همه چیز از بین میره و رابطه زوجیت هم در واقع گلیمش جمع میشه. طلاق باین صغرا موجب حرمت ازدواج مطلقه با زوج نمیشه. یعنی طلاق باین موجب حرمت نیست که ابدا دیگه او با او ازدواج کردن نتونه. نه، گفتیم که وقتی طلاق باین شد در این صورت بعد این خانم میتونه بره شوهر دیگه بگیره، دخول صورت بگیره، از او جدا شه و دوباره بیاید چی بکنه؟ ازدواج بکنه. زوج میتونه با مطلقه باین صغرا در این عدت و یا بعد از اون مجددا ازدواج بکنه، مشروط به اینکه بر رضایش باشه و مهر جدید هم چی شوه؟ صورت بگیره و مهر جدید هم در واقع پرداخته شوه و مهر جدید هم داده بشه که در این صورت مهر جدید هم لازم هست. ماده 154 میگه هرگاه مطلقه با شخص دیگه ازدواج بکنه و پس از دخول طلاق بگیره، میتونه با زوج اول خود ازدواج بکنه. در این صورت طلاق‌های قبلی از اعتبار ساقط هست و زوج دوباره صلاحیت 3 طلاق را داره و دوباره میتونه در واقع صلاحیت 3 تا طلاق را داشته باشه. نکته بعدی آمی است که هرگاه زوج در حال مرض موت زوجی خود را به طلاق باین طلاق بکنه، این طلاق مانع حق ارث زوجه که عدت او قبل از وفات تکمیل نشده باشه نمیشه، مشروط به اینکه مطلقه از وقوع طلاق تا وفات به سبب دیگری از حق میراث محروم شود. مثلا اینکه یک بزرگوار، یک عزیز که شوهر هست فرض میکنیم در حال فوت است، این خانم خود 3 تا طلاق میده، در این مجلس هم دو سه مجلس میگه طلاق طلاق طلاق. نه، این طلاق درست صورت میگیره اما این طلاق مانع ارث نمیشه و ارث در واقع خانم را یا مانع میراث خانم نمیشه. بر صورت دوستای عزیز این بود بحث امروز ما نوع اول که فصل بود و نوع دوم را که در واقع طلاق بود رویش صحبت کردیم. بحث خلا و تفریق را میگذاریم به جلسه فردایمون، در جلسه فردا روز چهارشنبه ما انشاءالله که ما همچنان جلسه دیگی در مورد حقوق خانواده یا فامیل خود داشتیم. روی دو نوع بعدی از اسباب انحلال عقد ازدواج خواهیم آمد و خواهیم پرداخت. هر گونه سوال باشه در خدمت هستم. در غیر از او همه شما را به الله پاک و بی همتا امانت می سپارم. فی امان الله.